مسئله ما مسئله اختلاف عقیده‌ای نیست. اینو باید بدانند همه. و این سخن پراکنی هایی که رادیوهای بیگانه و طرفداران استکبار آمریکایی و غیره میکنن که اینها تابع این هستن که هر کس برخلاف عقیده اینو عقیده داره اونو از بین ببرن، این دروغه. در ربقه اسلام، در حکومت اسلامی، در جامعه اسلامی در صدر اول کسانی بودن که عقیده اسلام را قبول نداشتن، یهودی بودن، نصرانی بودن و قبول نداشتن اعتقادات اسلامی. ما هم در جامعه خودمون همینجور کسانی هستن که از لحاظ عقیده با ما مخالفن، کاری به کار حکومت اسلامی ندارن، این نظام رو قبول کردن. حکومت اسلامی با اونها کاری نداره، با اون کسی کار دارد، با اون جریانی کار دارد که اکتفا نمی کند به اینکه کفر به خدا می‌ورزد و کفر به عقاید این آیین مقدس می‌ورزه، بلکه علاوه بر این تعرض هم می‌کند.